مکزیکی آفرو یا آفرو مکزیکی. البته خیلی فرقی هم تو اصل موضوع نداره. اگر نمیدونی راجع به چه تکنیک ترند و جذابی دارم صحبت میکنم، حتما در ادامه ویدیو همراه من باش. چون هم بهت توضیح میدم که این بافت چیه و چجوری انجام میشه و هم نحوه انجامش رو اونم به 2 روش متفاوت در ادامه ویدیو به طور کامل بهت آموزش میدم. خب من خودم به این بافت میگم مکزیکی آفرو. البته گفتم خیلی فرق چندانی نمیکنه حالا با چه اسمی بخوایم این بافت رو بشناسیم. مهم اینه که بلد باشیم به طور درست و اصولی انجامش بدیم. این بافتی که داریم ازش صحبت میکنیم چجوری انجام میشه؟ ببینید شما بافت مکزیکی رو در نظر بگیرید که لابلای این بافت مکزیکی شاخه‌های آفرو داریم. به این بافت میگیم مکزیکی آفرو. روش انجامش فوق‌العاده راحته، اما قبل از اینکه بخوام روش انجامش رو بهتون توضیح بدم، تنها یک نکته مهم میخوام بهتون بگم. اینکه یادتون باشه تحت هر شرایطی باید رنگ شاخه‌های آفرو با رنگ اون مویی که برای بافت انتخاب میکنید کاملا یکی باشه تا جذابیت کارتون خیلی خیلی بیشتر بشه. اگر این 2 تا رنگ با هم تفاوت داشته باشن، کاملا مشخص میشه که این شاخه‌های آفرو به صورت جداگانه و مجزا به بافت اضافه شدن. پس این نکته رو حتما حواستون باشه. حالا در ادامه ویدیو همراه من باشین چون قراره همونطوری که بهتون گفتم 2 روش برای انجام این بافت بهتون آموزش بدم. قبل از اینکه من شروع کنم به انجام این بافت یه سری توضیحات بهتون بدم. توی بافت‌های مکزیکی آفرو یادتون باشه تقسیم بندی هاتون خیلی بهتر ریز نباشه. یعنی شما به سمت بافت‌های مکزیکی بیاید. تقسیم بندی هاتون رو یک مقدار درشت‌تر بردارید. نکته دوم، گره که میزنید بهتر هیدن باشه. حالا یا میتونید هیدن 360 درجه بزنید یا هیدن ساده، فرقی نمیکنه که من آموزش همه این گره ها و سرانداختن ها رو توی یک پست توضیح دادم. لینکش رو براتون میذارم، حتما اون ویدیو رو ببینید. این بافت 2 روش داره. یکی این که بافت مکزیکی تقریبا از اوایل کار با بافت آفرو ترکیب میشه، یعنی شاخه های آفرو تقریبا از اوایل اون بافت ما توی بافت هست و نشون میده خودش رو. یکی دیگه نه، بافت ما مکزیکی شروع میشه و وسطای کار شاخه های آفرو بهش اضافه میشه. پس من هر 2 تا روش رو الان میخوام بهتون آموزش بدم. خب اول میریم سراغ روشی که شاخه های آفرو از ابتدای بافتمون اضافه شده. خب من این موهام رو که میخوام باهاش بافت رو انجام بدم میام 2 قسمتش میکنم. یکی از قسمت ها رو کنار میذارم. گره هم رو میخوام هیدن بزنم، هیدن ساده. پس موهام رو 2 قسمت میکنم. میگم اگر این گره ها رو بلد نیستید حتما ویدیوی سر انداختن رو ببینید. من یه حجمی از موهای ساده دارم برای بافت مکزیکی. یک شاخه موهای آفرو دارم برای اون آفرویی که میخوام بهش اضافه کنم. یه کوچولو آفرو رو از وسط نمیذارم. اون قسمت وسط آفرو رو به سمت راست مایل میکنم. موهای سادم رو به 2 قسمت مساوی تقسیم میکنم. ببینید. حالا این دسته‌ای که موهای آفرو داره و یه دسته موهای ساده است از روی شستم میاد این سمت. حالا شروع کنم دسته ها رو جایگذاری کردن طبق توضیحاتی که قبلا بهتون دادم. و گره اول رو میزنم. دسته اول از سمت راست میاد زیر وسطی. انگشت اشاره روی بافت. دسته اول از چپ میاد زیر وسط. دسته اول از راست رو میارم زیر وسط. دسته اول از چپ که میخواد بیاد زیر وسط، شاخه آفرو رو ازش جدا میکنم و کنار میذارم. و بافتم رو 1-2 تا گره دیگه ادامه میدم. چند تا گره زدم. ببینید بهتره که بین اینا فاصله باشه. اگر قصدتون اینه که چسبیده به هم شاخه اضافه کنید، یعنی آفروهاتون چسبیده به هم باشه، باید شاخه های آفرو رو دونه دونه به بافتتون اضافه کنید. اما اگر میخواید با یک شاخه کار رو انجام بدید، بهتره این 2 تا شاخه چند تا گره با هم فاصله داشته باشن. دلیلش چیه؟ اگر کاملا پشت سر هم اینا رو اضافه بکنید، این شاخه آفرو با یک کشش ساده ممکنه در بیاد از توی بافتتون. پس این خیلی نکته مهمیه، حواستون باشه. حالا
ببینید این مو رو من اگر رهاش بکنم هم میتونم سمت چپ و هم میتونم سمت راست بیارم. اگر سمت راست میاریدش و کاملا به سمت راست آزاده، ببینید بکشمش درست میشه. پس باید این یکی دسته رو سمت چپ رها بکنید. و بالعکس اگر سمت چپ میذاریدش باید این یکی دسته رو ببینید سمت راست رهاش بکنید. پس اینم دیگه دست خودتونه که کدوم سمت کارتون رو انجام بدید. حالا من این مو رو هیدنش کنم. حالا این یکی دستم رو میارم این سمت راست و شاخه آفرو رو از داخلش کنار میذارم. و بافتم رو ادامه میدم. حالا ببینید بافتتون به این صورت میشه. حالا من چند تا گره دیگه بزنم. حالا اگر که دوست دارید دخترها این بافت بیشتر باشه شاخه های آفروش، میتونید توی حالا تعداد گره های بیشتری این کار انجام بدید و هی شاخه آفرو به بافتتون اضافه کنید. یعنی اون شاخه قبلی رو که هنوز در نیاوردین یک شاخه آفرو جدید بهش اضافه کنید تا این پرتر بشه و تعداد شاخه های آفروتون بیشتر بشه. خب من چند تا گره بزنم و بعد این کار رو فیکس کنم و ببینیم که چجوره. خب ببینید دخترها، حالا من تقریبا تا انتهای کار بافتم و زدم. میتونستم در ادامه باز هم شاخه آفرو اضافه کنم که دیگه این کار انجام ندادم. شما میتونید هر تعدادی که دوست دارید این شاخه های آفرو رو تا پایین بافتتون ادامه بدید و دست خودتونه. این میشه گره ابتدای کارتون و اضافه کردن شاخه آفرو. حالا بریم سراغ بافت بعدی که قرار شاخه های آفرو از میانه بافت اضافه بشن و تو بافت ترکیب بشن. ببینید موهایی که برای گره هیدن برداشتم رو تو دستم نگه میدارم و میخوام شروع کنم به زدن گره هیدن. همون هیدن ساده دیگه دخترها، من هیدنم رو 360 درجه نکردم. گره هیدنم رو میزنم و شروع کنم به سر انداختن. ببینید کاملا دستم محکم به کف سر چسبیده و بافتم رو شروع میکنم به زدن. خب ببینید دختران، من چند تا گره که زدم و از ریشه فاصله گرفتم، حالا میخوام شاخه اضافه کنم. شاخه رو به بافتم اضافه میکنم، یک سمت موها آزاد، یک سمت داخل بافت. به اون 2 تا دسته ای اضافه میکنم، یعنی یک سمت بافت رو، یک سمتش که آزاده. یک سمت بافت رو به اون دسته ای من اضافه میکنم که موهای الیاف و موهای مشتری در کنار همه. خب چون حجم کمتری داره، شاختون رو به دسته ای اضافه کنید که حجم کمتری داره. حالا من چون میخوام دوباره بافتم و هیدن کنم، میام تکنیک دستم رو تغییر میدم که بتونم راحت تر کنترل کنم موها رو. دوباره چند تا گره که زدم، ببینید این دسته سمت چپ آویزون شده، این دسته سمت راست. میارمش بالا، میذارمش کنار، کاری بهش ندارم و بافتم رو ادامه میدم. دوباره تا نوک موها میبافم. اگر دسته هام حجم شکل مقدار با هم متفاوت بود، حجم دسته هام رو یکی میکنم با جابجایی. این خیلی مهمه. حالا ببینید به چه شکل شد دخترها. این از ابتدای بافت و تو گره اول اضافه شد، اما این رو من وسط بافت خودم اضافه کردم و به همین جذابی شما میتونید بافت های مکزیکی آفرو بزنید. دیگه اینکه کجا این دسته ها رو اضافه کنید، میتونید تو یکی از دسته هاتون از ابتدا اضافه کنید، تو یکی از وسط، تو یکی پایینای بافت اضافه کنید، تو یکی انجام ندید. اینا دیگه کاملا به سلیقه خودتون و مشتریتون برمیگرده. هر جوری که دوست دارید. اگر پر دوست دارین میتونید این حجم آفرو رو، ببینید مال من چقدر زیاده، شما میتونید حجم آفروهاتون رو کمتر بردارید و توی تعداد بیشتری هی به بافتتون اضافه کنید تا پر شه. حتی با همین 2 تا دسته ببینید دخترها پایین کار من چقدر پره و چقدر، یعنی شما توی هر دستتون هم اگر یک شاخه آفرو اضافه کنید
کارتون خوب پر میشه. اما اگر که دوست ندارید میتونید تعداد این شاخه ها رو بیشتر کنید با حجم کمتر و کل مو رو اضافه کنید. تا همین جذابی میتونید این بافت رو انجام بدید. امیدوارم که این ویدیو رو هم دوست داشته باشین. مرسی از اینکه تا اینجای ویدیو همراه هم بودید و یادتون نره که حتما کانالمون رو سابسکرایب کنید و توی گروه تلگرامی هم منتظرتون هستم. اونجا کلی با هم صحبت میکنیم و تعامل داریم. مرسی از نگاه زیباتون.